درود به شما دوستای گلم. مهندس خردمند هستم. این جلسه رو با بررسی دلایل عدم دسترسی به اینترنت در خدمت شما هستم. کار رو با کنترل سخت افزاری وضعیت کارت شبکه و مودممون شروع میکنیم. تو مرحله اول شما میان چک میکنید، میبینید که اینترنت رو مودمتون هست یا با ISP که به شما اینترنت داده تماس میگیرید و چک میکنه، بررسی میکنه و تایید میکنه که شما اینترنت رو تا مودمتون دارید. تو مرحله بعد بیاید حتما چک کنید ببینید که وضعیت کارت شبکه‌تون هم توی حالت ایدئال هست و میتونید ازش استفاده کنید یا خیر. از تو همون تسک بار با کلیک کردن روی آیکون شبکه‌تون وارد اوپن نتورک اند شیرینگ سنتر بشید یا نه میان از توی کنترل پنل نتورک شیرینگ سنتر رو انتخاب میکنید و قسمت سمت چپ پنجره روی چنج ادپتر ستینگ کلیک میکنید. اینجا لیست تمامی کارت شبکه‌ها و کانکشن هایی که شما باهاش به شبکه وصل میشین دیده میشه. کارت شبکه‌ای که بهش وصل میشین حالا یا حالت وایرلس داره که اسمش رو باید بدونید چیه که معمولاً وایرلس نتورک کانکشن خالی نوشته شده و یا اگر به صورت کابل وصل شده باشین که به اسم لوکال ایریا کانکشن ثبت شده اونجا. اون کانکشن یا کارت شبکه‌ای رو که الان شما دارین ازش استفاده میکنید رو انتخاب بکنید. ببینید که با کلیک راست روش اول ببینید حالت انیبل باشه، یعنی این گزینه دیسیبل زیرش دیده بشه و از طریق کانکت چک کنید ببینید کانکت میشه یا نه. بعد چک کنید ببینید که مشکل درایور یا آپدیت کردن درایور نداشته باشه. معمولا برای یک سری کارت شبکه‌ها بعد از این مدت که میگذره اگه درایورشون آپدیت نکنید به مشکل برمیخوره. هم میتونید مستقیما اگر خودتون میدونید چجوری آپدیتش کنید اون رو شروع کنید با آپدیت کردن. اگرم نه نرم افزاری هستن مثل درایور پرو که میاد چک میکنه ببینید کدومی که درایورهاتون احتیاج به آپدیت دارن و اون رو آپدیت میکنه. اگر مشکل سخت افزاریتون از این قسمت بود و برطرف شد ولی همچنان به اینترنت وصل نشدید، میریم سراغ مرحله بعد. تو مرحله بعد میبینید که روی آیکون اینترنتتون توی تسک بار نوشته اینترنت اکسس ولی شما نمیتونید وبسایتی رو باز کنید. این از چند تا دلیل مختلف میتونه باشه. بیاین دونه دونه اینا رو چک کنید. اولیش ممکنه که فایروال آنتی ویروس یا فایروال ویندوزتون جلوی دسترسی شما به سایت‌های اینترنتی رو گرفته باشه. برای همین اگر آنتی ویروسی مثلا نود 32 رو سیستمتون دارید به صورت موقت دیسیبلش بکنید. همونطوری که تو تصویر می‌بینید میایم روی آنتی ویروسی که دارید کلیک راست می‌کنید. فرضاً الان من نود 32 رو دارم و از گزینه temporarily disable protection استفاده می‌کنم. یس رو میزنم و برای 10 دقیقه دیسیبلش می‌کنم. اگر با این کار اینترنتتون مشکلش برطرف شد که باید وارد تنظیمات مربوط به آنتی ویروستون بشین و برطرفش کنید. نشد میرین سراغ فایروال ویندوزتون که کافیه که فقط توی تسک بارتون تایپ بکنید فایروال و ویندوز فایروال وید ادوانس سکیوریتی رو انتخاب بکنید و داخل پنجرهش بشید و ببینید از اونجا مشکل هست یا نه. اگر بلد نیستین کنترل کنید کافیه که فقط توی خود تنظیمات فایروالتون برید فایروالتون رو آف بکنید، کلا به مدت چند دقیقه خاموش کنید ببینید اگر مشکل فایروال حل شد که بعد بیاین اون وقت توی تنظیمات این باند و آوت باندتون چک کنید ببینید کجا اینا رو بسته که این خب توی بحث امروزمون نخواهد بود. اگر اینا رو بررسی کردید مشکل از اینجا نبود حتی با دیسیبل کردن اینها باز هم اینترنت وصل نشد، میریم سراغ قسمت بعدی که کنترل پراکسی ستینگ هستش. توی منو استارتتون تایپ کنید اینترنت آپشن و وارد تنظیمات اینترنت آپشن بشید. توی کادری که باز میشه از تب کانکشن گزینه لند ستینگ رو انتخاب بکنید. اینجا اگر گزینه use a proxy server for your LAN setting و اینا تیک خورده بود و فعال بود ممکنه مشکل اصلی شما باشه. این گزینه وقتی فعال میشه که شما از یک پراکسی سرور یا VPN یا فیلتر شکن یا هر چیز دیگه که این چنینی باشه استفاده کردین و این فعال مونده. با برداشتن این تیک ممکنه مشکل شما برطرف بشه. ببینید من اگه این تیکو بذارم بمونه بیام وصل بشم یکی از این سایت ها رو باز کنم مثلا گوگل رو باز کنم ببینید باز نمیکنه. هر چقدر منتظر بمونم unable to connect to the proxy server میزنه و نمیتونه وصل بشه. اما اگر بیام من اینترنت آپشنم بستم دوباره بازش کنم، اگه بیام این تیک رو بردارم و اوکی بزنم دوباره بیام یک وبسایتی رو باز کنم ببینید google.com به راحتی باز شد. مورد بعدی ممکنه تنظیمات IP سیستمتون یا وضعیت DHCP و DNS باشه.
یعنی ممکنه سیستم شما یک آی پی گرفته باشه که به هر دلیلی، حالا یا کانفلیکت کردنش با آی پی های موجود یا نبودن اون توی سیستم یا هر چیز دیگه، نمیتونه بس شه. برای همین هم از هم مسیری که به شما گفتم میرین داخل کنترل پنل و نتورک اند ستینگ رو انتخاب میکنید یا نتورک اند شیرینگ سنتر رو انتخاب میکنید، توی همون چنج ادپتر ستینگ کلیک راست روی کانکشنی که دارید میزنید، پراپرتیز رو انتخاب میکنید. این مسیری که گفتم به راحتی از روی همین آیکونی که توی تاسک بار هستم قابل دسترسه. همین اوپن نتورک اند شیرینگ سنتر رو اگه اینجا بزنید میتونید سریعا بهش دسترسی پیدا کنید. وارد این کارت که شدید، توی گزینه اینترنت پروتکل ورژن 4 با دوبار کلیک کردن روش یا استفاده از گزینه پراپرتیز میتونید ببینید وضعیت تنظیمات IP و DHCP و DNS تون به چه صورته. معمولا سیستم ها به صورت اتوماتیک هم IP گرفتن هم DNS شون بسته. اگر شما IP تون دستی ثبت شده بود، این رو باید از کسی که اینو براتون ثبت کرده بپرسیم ببینید به چه صورته، چون معمولا توی شبکه‌های دامینی این آی پی ها نقش مهمی رو اجرا میکنن. اما اگر نه، یه وقت میبینید سیستم توی یک سیستم خانگی و توی شبکه خاصی هم نیست، سریعا برش گردون به حالت آی پی اتوماتیکلی و بیاین چک کنید ببینید دی ان اس تون هم این مشکل رو داره یا نه. دی ان اس چیه؟ DNS مثل دفترچه تلفن گوشی خودتون مونه، گوشی موبایلتون. شما شماره تلفن‌های زیادی دارید ولی همه رو تو ذهنتون ذخیره نمی‌کنید. این رو به اسامی مختلفی توی موبایلتون سیو می‌کنید که هر وقت خواستید دسترسی پیدا کنید از طریق اون اسامی بزنید. تو اینترنت هم به همین صورته. شما هر جایی که بخواید بهش دسترسی پیدا کنید یک آی پی آدرس داره، اما آی پی آدرس ها رو نمیتونید حفظش کنید. این هم میاد این آی پی آدرس ها رو به یه سری اسم براتون سیوش میکنه. سروری که این اسامی و این آی پی آدرس ها رو داره و به شما وقتی که اسم یک سایتی رو میزنید مسیر میده که باید به کجا وصل شین، بهش میگن DNS سرور یا همون دامین نیم سرور. اگر معمولا مشکل داشته باشه یا اینجا یک چیز اشتباهی ثبت شده باشه، شما نمیتونید به اینترنت وصل شین. چجوری چک کنید ببینید DNS تون سالمه یا نه؟ کافیه بیاین توی کامند پرامپت یعنی CMD رو توی استارت بزنید، وارد کامند پرامپت بشید، پینگ مثلا یک وبسایتی رو بگیرید. اگر به صورت اسم، یعنی مثل این کاری که من دارم میکنم، بزنید www.google.com و پینگ بگیرید. اینطوری اگر به شما ریپلای بده که هیچ مشکلی نداره، DNS تون هم سالمه، بعد برین سراغ چک کردن چیز دیگه. اما اگر دیدین اینجا ریپلای نداد ولی بالعکس با زدن پینگ فاصله آدرس آی پی سایت، حالا آدرس آی پی رو از کجا پیدا بکنید کار سختی نیست. اگر دسترسی به اینترنت ندارید، از یکی از دوستانتون بخواید که این کار پینگ رو انجام بده، این آی پی که الان جلوی ریپلای میزنه رو به شما بده، شما این رو بیاین مستقیما جلوی پینگ بذارید، پینگش کنید. اگر اینطوری به شما پینگ داد ولی تو حالتی که اسم رو میزنید پینگ نداد، این یعنی DNS تون مشکل داره. اون وقت میایین تو این قسمت DNS یکی از DNS های معروف اینترنتی رو وارد میکنید. این DNS ها رو از کجا پیدا کنید؟ معمولا یک سری سایت تو اینترنت هستن که به شما این آدرس ها رو میدن. من یکی دو تاشو به شما میگم، بعداً به اینترنت که وصل شدید میتونید خودتون یک سری از این DNS سرورها رو ثبتش کنید، یه جا داشته باشین که تو اینجور موارد به مشکل خورد خودتون دستی وارد کنید. مثلا 4 تا 8 به عنوان آدرس اصلی و میتونید از آدرس 8844 یا حتی آدرس هایی مثل 4222 یعنی 432 استفاده کنید و آدرس های دیگه که تو اینترنت زیادن دستی وارد بکنید، اوکی بکنید، ببینید مشکلتون حل میشه یا نه.